سلام دوستو عزیز، خوش آمدین به برنامه امروزی ما. انشالله که همتان خوب و جور و ساعت سلامت باشین و کنار فامیلتان یک زندگی خوب و خوش و آرام داشته باشین. امروز ما براتان در غذای ما براتان بگویم که یک جگر مرغ داریم که به خیر ایره براتان آماده میکنیم که بسیار ساده و آسان است. بعضا ایره خوش ندارن، مثل خودم خودم خوش ندارم، اما شوهرم بسیار زیاد خوش دارم. پس از خاطر میخوایم که برش به خیر امروز یک جگر مرغ آماده کنم. پس شما رو منتظر نمیمونم دوستو عزیز، میریم به خیر طرف مورد ضرورت ما که از همه مهمتر جگر مرغ است که من از این مرغش استفاده میکنم یا از این برندش که اینجا هر نوع برندش هست. نیم مرچ تازه و یک لیموی تازه، یک دونه بادمجان رومی و یک از این وسیله که باز بخیر اول لیمو را میکشم، نمک، سیر خشک و یا اما مساله است که ما در گوشت سرخ یا مرغ یا هم در جگر در هر چیز میتونیم استفاده کنیم. یا کم گوشت هم نرم میکنه و همچنان ما اینجا چپس کرده بودم و ماندیمش که یکم یخ شود، ولی از امو چپس ما یکم روغنی که مانده بود من اون را گذاشتم که یک ذره داغ شود تا مدت زمان ما بخیر جگر ما را میگیریم، باز میکنیم که ایره بشوییم. خب حالا یک کاسه میمانیم که دی جگر ما را بشوییم. از همه اولتر امی یک کمی خونه که گرفته یا آب که گرفته ایره خالی میکنیم، بعدا تمام شده می کاسه همه اندازیم. حوالا سرش میندازیم. متوجه باشین دوست عزیز که بالای جگر چی جگر مرغ باشه چی جگر گوسفند یا گوساله هوا داغ نمیندازیم، به خاطر که خودش خراب میکنه. از خاطر امرای هوا سرد میشویمش. ما یکی دو بار دیگه هم چنان میشویمش تا اینکه یک آب صاف بده. یکان توتیش اما تو میره دیگه تو که خوردش. خواله دوست عزیز دو سه بار ششتی میشه، حالا به خاطر کمی اوکایی که هسته دیگه باید که خشک شه. اولتر از همه من همی دستکش ما دوباره بپوشم و دستکش دور کردم که یک ذره خامبویی شد. خب حالا دوباره میابش گفتم که اینی هوایش که هسته ایام باید تو سو شود دور شود، از خاطر از دستمال کاغذی استفاده میکنیم. میبینین دوست عزیز یک قسم آوش هم میگیره خوب جذب میکنه، همه قسم تمامش هم میکنیم. در تمامش یک کم کم فشار میتیم که تمام آب از زیر همی دستمال کاغذی ما جذب کنه. یکان توتیش بخی میچسبه. خب حالا میبینین دوست عزیز که آبش کاملا خشک شد و حالا نوبت میرسه به این که ایره توتا کنیم. و پیش از اون من امی بادمجان رومی من از بین توتا میکنم میشن و امی چایکاش میگیرم.
فقط ایره امی دو توتا میکنم دوستای عزیز، زیاد خوردش نمیکنیم. حالا یک لیمو رو همچنان از بین دو توتا میکنیم و همچنان نیم مرچ که گرفته بودم ایره همچنان ریزه میکنم. این مرچ بگویم که مرچ آلاپینیوس بسیار زیاد تند است، از خاطر ما ایره نیم کردم که زیاد تند نشه، چرا که ما زیاد تند خورد نیستیم. شما میتونیم که نسبت به امو دل خودتان هر قسمه که خوش دارین اما تو بگیرین جور کنین، تند یا چرب بیشتر. حالا هم جگر ما را توتا میکنیم، زیاد به توتاهای خوردم نمیکنیم و می اندازه تمام شد توتا میکنیم. خب ما امی چربی گکایشه و همچنان یگان رگکا و قدگکایی که می باشه در جگر تمام از اونا رو من دور کردم. خب حالا من دوباره از همین کاغذ میگیرم و امی یک کمک آب دیگم که گرفتم وقتی توتا میشه یک رقم آب میکشه همچون یک خونک. ایره دوباره ما یک امرای دستمال کاغذی میزنم که اقسم آبش کلش گرفته شوه. میبینین دوست عزیز و خوبش هم چنان در روغن ما خوب سرخ میشه. خب میبینین دوست عزیز ایم از جیگرمو. خب من اینجا گاز ما روشن کردم امی دیگه که برق شد و حالا روغن من خوب داغ شده. من قبلا چپس همچنان تیار کرده بودم اینجا، حالا همی روغن شای کم کردم و حالا نوبت میرسه که بخیر در این روغنش ما جیگره بندازم، باقی مانده روغن از همی چپسم و حالا بخیر جیگره دیگه اضافه میکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. میبینیم دوست عزیز میبینین دوست عزیز آساستا جگر ما خودش سرخ کرده میروه و باید در این مدت زمان ایره شور بتیم یا بدیگر رو کنیم همی جگره که تایی که یک طرفش زیاد سرخ نشه و یک طرفش خام نمونه. میبینین دوست عزیز خودش آساستا پخته کرده میروه. خب حالا سرش ما یک 2 دقیقه پات کردم، حالا دوباره سرش باز میکنم و نوبت میرسه که بخیر امی مساله بابش بندازیم. از مهمتر ما اینجا جنجر خشک دارم، زنجفیل خشک یکم اضافه میکنم و همچنان یکم سیر خشک اضافه میکنم و یم از همون مساله ما از یم یک بسیار کم اضافه میکنم. به می اندازه کفایت میکنم. حالا نوبت میرسه برای نمک که نمک ما را همچنان اضافه میکنیم، اینقدر کفایت میکنم.
و حالا ما مرچ تازه ما یا مرچ ما آلاپینیوی ما میندازم که نیمه مرچ ما گرفته بودم. و همچنان نیمه لیمو را بالایش اضافه میکنم تا اینکه خوب یک طعم مزه‌دار شوه بگیره برای خود. و آده یک شورش میتیم تمام از اینا یک گچه یک ذره آوم همچنان کشیده بود جگر ما. حالا کی را یک تفت بتیم باز او خود خشک میکنه. آدمی او خود میبینین دوست عزیز. حالا ای او خود اساسا ماندمش خشک کرد و دیگه بخیر آماده میشه که پخته شود. و حالا هم نوبت بادنجان رومی ما رسیده که اما یک بادنجان رومی که به دو قسمت من توته کرده بودم این را قسم میمونم و یک تفتش میتم که نرم شود. اول 5 دقیقه او را میمونیم و حالا این چیزایی که استفاده کرده بودیم اینا را همچنان از پیش دست ما جمع میکنیم. خب حالا میبینین دوستای عزیز کاملا بعد از 5 دقیقه جگر ما سرخ شد، آماده شد، رومی ما همچنان در تفتش نرم شد. میبینین دوستای عزیز کاملا تیار شد جگر ما. میبینین دوستای عزیز این هم از بادنجان رومی ما چقدر خوب نرم شدن. بسیار خوب پخته شده جگر ما همچنان سرخ شده. حالا بخیر بسم الله گفته جگر ما را میکشیم. خب حالا اما کمی روغنکش که مونده بود تو را همچنان میندازیم که خوب جوسی بیایم. حالا اما نیم لیموی تازه که مونده بود ما او را همچنان 2 توتیش میکنم اینجا میمونم. خب دوستای عزیز به خاطر که یک ذره خوشبویم شوه ما اینجا از نونای خشک دارم از این بالایش یکم که میندازم. خب دوستای عزیز این هم شد از جگر که امروز ما بر شما آماده کردم. در بسیار یک وقت کم شما میتونین که جگر آماده کنین. پس اگر میخواین که همیشه همه قسم ما ویدیوها براتون بانیم و ما را دنبال کنین پس چینل یوتیوب ما را سابسکرایب کنین، لایک کنین، شیر کنین. چون اگر شما کدام پیشنهاد، انتقاد یا کدام نظر برای ما دارین میتونین در بخش کامنت برای ما بنویسین. ما منتظر کامنت های شما می باشیم و همیشه اما هر چیزی که بخواین ما امور براتون آماده میکنیم. از انشالله که خوشتان آمده باشه. میریم که نوید جان بخیر تستش کنیم ببینیم چه قسم اومده. جگر مرغ که چه قسم اومده یک درای کنم دیگه مزه شک ببینیم یک ذره لیمو پرتیم و سرش خیلی نازک کامل خیلی جوسی اومده. نوش جان. از یک داده برش چند میتین؟ نونی میتونشم. خب خیلی هم خوب است. بسیار مزه اومده. نوش جان. اینجا عزیز دیگه
باز انشاءالله در برنامه بعدی با ویدیوهای خوبتر ببینیم انشاءالله. روز خوش داشته باشین کسایی که روز هستن و کسایی که شب هستن امریکاست مثل ما. شبتان بخیر. خداحافظ.